سلام، مخلص همه شما موشکافم. آقا هوای ولایت این روزا خیلی ابریه، یعنی صدای این گروم گروم ابرا همینجوری داره بیشتر میشه. همینه دیگه، زمین سفت ضرب العجله و شاخ زدن گاوا به هم دیگه. پس فریروزا کوسه قات زد و با کله گذاشت تو شیکم دلواپسا. اونم کدوم دلواپسا؟ دلواپسای مجلسی. دلواپسان با نتانیاهو همزبان شدن. برخی هرچه میخوان از تریبون مجلس میگن. اونایی که سهمی در مبارزه نداشتن امروز مزاحم دولت میشن. اینجا همون جایی بود که عربده کشی مجلسی ها یعنی شیخ رسایی یهو افسار پاره کرد و وسط مجلس یقه اکبر شاهو گرفت. امروز گفته شده که مهمترین پروژه دولت مذاکرات هسته‌ای. عده‌ای نمیخوان این به نتیجه برسه، اینا تو مجلسن و این منتقدین با نتانیاهو هم نوا شدن. ما با نتانیاهو هم صدا شدیم یا کسانی که در کودتای فتنه سال 88 با اونها همراه شدن و در جریان ضد سوریه دقیقاً اتهاماتی رو که اونها به بشار اسد میزدن اینها زدن. گفته شده که تریبون مجلس باز، عده‌ای از این تریبون هرچی میخوان درباره پرونده هسته‌ای دروغ میگن، مردم هم باور میکنن. اولا این توهین نه نسبت به مجلس که نسبت به ملته. ملت ایران ملتی ساده نیست که هر دروغی رو باور کنه. کما اینکه شما دروغ گفتید که این نظام تقلب کرده ولی ملت دروغ شما رو باور نکردن و همون سال 88 جوابتون رو دادن. رهبری میگه هم تحریم بیشتر شده هم توهین بیشتر شده. ما به دولت کمک میکنیم به شرط اینکه به جای اعتماد به کدخدای دروغین به ملتش اعتماد کنه. مجلس به مردم دروغ نگفته، دروغ رو اونهایی گفتن که ادعای تقلب کردن. در رأس اینها هم آقای هاشمی بوده. هر چی زور زد که یه جوری اسم طرفو نبره و با گوشه و کنایه دلخالی کنه نشد که نشد. آخرش مشتو کوبید تو فرق سر هاشمی. البته این اکبر کوسه که تو مار خوردن و افعی شدن یل طولایی داره، طبق معمول پای علیگدا رو هم وسط کشید و با عصای عظما زد پس گردن دلواپسا. مذاکرات هسته‌ای به نتیجه نزدیک است. در شرایط کشور همدلی ملت برای ما خیلی مهم است. البته الان به هر دلیلی این همدلی مقداری آسیب دیده. در مهمترین پروژه دولت که تلاش می شود به سرانجام برسد و تیم مذاکره کننده هسته‌ای نیز مورد حمایت رهبری است، باز این دلواپسان چه بر سرشان می آورند و با نتانیاهو همزبان شدند. بفرمایید. ولی فقیه دوگان سوز یعنی همین، ریششو دلواپسا میکشن، لنگشو کوسه چیا. خب این خاصیت ولی فقیه طلسم شکسته است، دست خودش نیست، دلنگونه، آویزونه. طنز داستان اونجاست که برخلاف این علیگدا که هنوز تردید داره، اکبر کوسه جام زهر رو چسبیده و ولم نمیکنه. واسه خاطر همینم است که شده سیبل جماعت دلواپس. واقعیت آن است که آقای هاشمی رفسنجانی تمام حیثیت و آبروی سیاسی خود را پای مذاکرات هسته‌ای دولت آقای روحانی گذاشته است. اظهارات روز گذشته آقای هاشمی متاسفانه در راستای همان هدفی است که نتانیاهو روز گذشته در کنگره آمریکا دنبال می‌کرد. آقا امشب گوریلنگوری نظام کار بنده موشکافو ساده کرده. یعنی کار به اونجا رسیده که این کارشناس پفکی نظام خودش پرده ها رو کنار زده و با یه مثال بسیجی فهم بنبست ولایت رو آنتنی کرده. قصه همون آش زهر خالص و این که بخوره پاشه نخوره پاشه. خودتون ملاحظه کنید بدون شرحه. شاید اینجوری بخوایم مثال بزنیم. آیه نتانیاهو میگه که این طناب رو من خودم با دست خودم میخوام گردن ایران بندازم و این طناب رو خودم بکشم.
آیه اوباما میگه که نه، اجازه بدید ایران این تناب رو خودش به گردن خودش بندازه و ما این رو به این سمت ببریم که خودکشی بکنه ایران. این دوتا در حوزه کشتن ایران و فشار بر ایران با هم اختلاف ندارن. موشکافان